بنمون وایسا. چرا یه گوشه همونه قایم شدی ها؟ بیا بیرون. मैं तलबगार हूँ तुमसे थोड़ी मोहलत मांगूं दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगूं तुझसे ही این چیه؟ لواشکه. اینقدر زیاد؟ من 6 تا بسته خریدم، همشون مال تو باشه. ولی چرا؟ آها میخوای بهم تهمت دزدی بزنی که خاله بازم کتکم بزنه؟ نه بابا دیوونه، دارم میرم خونه مامان بزرگم دیگه، اونجا میمونم، پس اینا مال تو باشه. خب با خودت ببر. دختر دماغو خودتی پسر دماغ.